آگاز چطورید بچه ها؟ فرشاد سالنت هستم. خوش اومدید به یه ویدیوی جدید زیبا و آموزنده. چرا آموزنده؟ چون میخوام یک سری وسیله بهتون معرفی کنم، وسیله های گوگلی مگولی که تو دست جا میشه و میشه باهاش حرکت های خیلی زیبایی انجام داد. خیلی از ما توی زندگی عادت داریم که با یه چیزی بازی کنیم. شاید فکرتون یه جای خیلی بدی بره، ولی نه، اشتباهه. بد دارید فکر میکنید. کاملا ذهن شما منحرفه. تویی که یک چیزای زشتی تو ذهنت اومد، همین الان توی کامنت ها برام بنویس که چی تو ذهنت اومد. حالا با ذهنای خراب ما هم کار داره. بابا بگو چی داری برامون؟ چی میخوای نشونمون بدی؟ این همه ویدیو میسازی، یه کمکی به ما بکن. با استرسمون کم شه، نمیدونم مشکلاتمون یادمون بره. چه وسیله‌ای هست؟ دقیقاً میخوام یه سری وسیله بهتون معرفی کنم که استرستون رو کم میکنه. 15 تا وسیله است که میخوایم بریم و یکی یکی ببینیم. من لینکاش هم این پایین گذاشتم. کسایی که دسترسی به حساب خارجی اینا دارن حتی میتونن خریداری کنن. حتما ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کانال یادتون نره، زنگوله رو بزنید. این صوت توییتر منم این بالا میاد. حتما فالو کنید. بریم ببینیم کدوم وسیله از همش بالتره، با کدومش بیشتر میشه. چیز شد. بریم با هم سراغ ویدیو. Let's go. Moon drop. Unlike the popular and numerous spinners in the market, this unusual gadget keeps your hands busy and lets you learn میخواد که دستتو همیشه مشغول نگه می‌داره. cylinder with a ring that can go up and down. Depending on its material, یه مگنت این ور اونورش داره. on the moon or on Mars, places with a gravity force completely different from ours. Earth, Mars. بچه‌ها میدونید که جاذبه توی توی سیاره‌های مختلف فرق داره. اون اولی جاذبه زمینه، دومی جاذبه مریخه و سومی جاذبه ماهه. و این وسیله دقیقاً کارش همینه که میتونید با جاذبه‌های مختلفی رو بگیرید و باش بازی کنید و اینجوری چپ و راستش کنید. چقدر باحال. اون فوتیج ماه بودا اینجوری. چقدر این وسیله ها برای من خوبه. وای میتونی دوتاشو چقدر باحال. فیجت به دستگاهی میگن که مثلا باعث سرگرمی میشه و از اونورم استرستون رو کم میکنه. چقدر کوچولوه دستگاه. همه جا هم میتونید با خودتون ببریدش. دکمه های مختلف داره. از این اسکرولا داره، کلیک عین چراغ داره، اینجوری پیچی ها داره، از اینجوری ها داره، روتیتینگ دایال. میتونید بذارید جا کلیدی ازش استفاده کنید. چقدر باحال. $19 $20 بچه‌ها. حتی $20 الان میشه 1 میلیون تومان. چرا باید اینطوری باشه؟ الان $20 باید 3000 تومان حساب باشه، 60000 تومان باشه. بر سرتون که ریدید تو مملکت. وای اسپین. من عاشقم اینا. میگفتم فرفره میگفتیم. Depending on the user's needs, the gadget خیلی باحاله. words, short phrases or symbols. مدل‌های مختلف، عکس‌های مختلف، کلمات مختلف داره. جوری می‌گرفتیم می‌چرخوندیم. چقدر وای یادش بخیر. چقدر من این فرفرها داشتم قدیما. استیل هم هست. توی کوچیک‌ترین جیبتون هم جا میشه. خیلی باحال. مثلا یه جا نشستید میز جایی اینطوری برای خودتون می‌چرخونید. 3 اینچ هم بیشتر نیست. قطرش کلا 5 سانت. $24 بچه‌ها. قیمتش هم نه. مومنتوم 360. مومنتوم 360 درجه. چقدر خوشگله. اینه دستگاه دیجی. اینجوری میچرخونیدش یعنی. چقدر باحال. اینجوری هم میتونید. خیلی خوبه. خیلی باحاله. Black, blue, silver و gold. 4 تا رنگ داره. $40. همینجوری داره گرونتر میشه بچه‌ها. همین اسپینری که گفتم اسمش تیک تاکه. این از یه متریال خیلی ویژه ساخته شده. این خیلی سبک‌تر از اون اسپینرهای قدیمی که فلزی بود. یه بار که میچرخونیدش هلوش 3 دقیقه میچرخه. And you can create many combinations of different colors and forms. چه باحال. اونم جدا میشه ازش. 10 colors, which allows you to create more than 1,000 رنگ مختلف.
For true spinner fans, there are cool add-ons that will help you کلا to میتونی perform more کاستومش interesting کنی. tricks. You can buy this اینو. cool toy for $12. $12 واقعا خوبه. خیلی هم حال میده. خیلی حال میده اینا. The fidget flipper. This وای simple and اینم compact خوبه. gadget was created for those who love Fidget flipper. to think better, to concentrate or که به just جای to اینکه keep their خودکار رو hands busy. بکوبید رو زمین It's و a رو small میز و rubber فلان و tab اینا that you can میذاری put on توی your pen or your خودکار. pencil or use it by itself. وای این نمیدونم تا حالا از این کارا کردید یا نه، یا مثلا انقدر یه چیزی میره رو مختون که دلتون میخواد یه جوری خودتون رو خالی کنید. قیمتش چنده این یه تیکه لاستیک؟ This invention comes in 6 colors and costs only $5. $5. این یه تیکه پلاستیک و شما اگه عمده بخرید از علی آقا از سایت علی بابا دونسته دونه این $0.5 یعنی 50 سنت، شاید دونه 30 سنت باتون در بیاد. ولی میتونید تو آمازون $5 10 برابر بفروشید، 15 برابر بفروشیدش. Gear 1. The outer diameter of the spinner is 1.8 inches, making it much more compact than its analogs. Nevertheless, it looks more brutal and even aggressive thanks to a set of decorative edges and its black color. رنگ مشکی با جنس سرامیک هم هست بچه. رنگ‌های مختلف و جنس‌های مختلف داره. این همون اسپینره ولی خب کوچیک‌تر و چقدر خوشگل هم هست. But you can take the risk and buy this toy for $35 or less. $35 ولی یه رنگامیزی و جنس خفنی داره که $35. Billet spin. اوه بیلت سپین. The creators of this toy claim that it can spin on a flat surface for 13 minutes or more. Of course, if the user has had some practice. بچه این فرفره رو درست بچرخونید 13 دقیقه میچرخه. خیلی زیاده، یعنی باید طراحیش خیلی خفن باشه که همچین چیزی باشه. The toy can be made from stainless steel, brass or copper. And thanks to its استیل ضد ضربه تشکیل شده. همین جوری هم میچرخه. آخه keep your hands busy یعنی که دستتون رو مشغول نگه میداره. خب پدر سگ ما بچرخونیم 13 دقیقه در حال چرخیدنه. یه چه جوری دستمون 13 دقیقه بیکاره دیگه بگیریم یعنی چیکار کنیم موقعی که سرگرمی نداریم 13 دقیقه بیکاری. وای تایمر گذاشته بود رسید تا 10 دقیقه. اینم $35 بچه‌ها. بد نی ولی من اینو نمیخرم $35. اوه این چیه؟ اینفینیتی کیوب، مکعب بی نهایت. حاجی این چرا اینجوری وایساده بود؟ خانومه چرا اینجوری وایساده بود؟ تو جیبش در آورده بود. بدبخت جوری وای نساده بود که منم دیوونه‌ام. بچه به هر سمتی بخواید لولا داره، به قول زبون عامیانه از هر طرفی خم و چپ و راست و تا میشه. پدر سگ وسط کلابی، برو دافولی بازی، برو بچق، برو آبشنگولی بخور، برو برقص، برو موزیک گوش بده، رفت تو کلاب خاک بر سرت کنن تو کلاب و خواه اینو بگیری دستت. مشکی و او $75 بچه ها. یه ذره قیمت زیاده. $75 کل 3,750. چقدر یه خمیازم گرفت. سپینرز او از این آهن روباست که اینجوری قدیما دوتا اینجوری بیزی. چه خفن. ببین اینو جدا میگرفتیم مینداختیم بالا گفت اینجوری میومد پایین. چرا اینو به هم نمیخوره؟ مگه آهن روبا نیست؟ You can spin the balls on any smooth surface. که تو هر جای صافی میتونی بچرخونیدش. Or you could buy a special stand with colored illumination. The price of the toy is $13. $13. بد نیست، منطقیه یکم. او سپین بلاک. این چیزای هفت تا فیجت داره. کوچولو سبک راحت حملش. Apart from all the typical options, the similar gadget sockets and helps you relieve anxiety.
anxiety چرا میگفتم؟ Apart from all the typical options that similar gadgets چیا have to داره؟ offer, like button clicking, this one's capable of button spinning by clicking itself spinning for up to داره 4 minutes. دکمه چیز داره Its اسکرول dimensions are داره 1 by 1.5 by 1.5 inches. دکمه The toy اینجوری comes in کلیکی two داره. colors, blue and black, and it costs آبی و مشکی $45. $45. ولی خب خیلی چند کار دکمه داره چیز اسکرولی داره گردالی This toy can be used like a spinner, and it's a cool accessory for your این work اسپینر desk. It's میمونه compact and looks cool و enough میتونی to show it to your بچرخونیش و colleagues. بذاری رو The spinner استندش. comes with a small tower to put the آقا wall. بذاریش رو زمین و بچرخه و این داستانه که دیگه سرگرمی به نظر من نمیشه. من میگم خودت هی باید تو دستت باشه باش ور بری. When you're not using it, or to spin the toy یه if وقتی you want استفادهش to. نمی‌کنی میذاریش اون رو، البته منظورش اینه و میچرخونیش و یه This مدت gadget can خیلی decorate your طولانی office, میچرخه. calm you down, and it costs only $32. $32 و made in USA. از آلومینیوم ساخته شده بچه‌ها. وینچی It's another رینگ. beautiful gadget to reduce stress and وای keep your اینم hands busy. خیلی It looks like خوبه. a wide, heavy ring decorated with bearings. وای این مثلا انگشتر تو دستته، بعد اگه روش اسپین داشته باشی مثلا همینجوری یه صدای رم بده. چرا واسه بده؟ اینو من هستم آقا، اینو من هستم. اون $75 خدای گرون بود دیگه. $75 بدم انا این مردشون انگزایتیمو ببرن. The starting price of this unusual toy is $50 for the cheapest model. $50 ارزون ترینش. خب خیلی گرونه. $50 واسه ببینم خودش طلاه، یعنی نه چرا باید طلا باشه؟ $50 آخه برای اونور که پول زیادی. آخه من ضرب در 50,000 تومان میکنم میشه 2,500,000 تومان. بعد نگاه میکنم مثلا به قضیه دخل و خرج ایران 2,500,000 تومان بده یارو رینگش 2,500,000 تومان میتونه بره انگشتر طلا بخره. یه 2 گرم طلا میشه فکر کنم. بعد بره هر نکنه هر همون 2 گرم طلا بخره انگزی دیش میره دیگه که طلا خریدم سرمایه. او این چیه دیگه؟ فیتسی. This one is perfect for those who don't want to carry any extra equipment, but واو still need to چقدر reduce خوبه این. stress. It's به the قاب first گوشید modular وصل میشه. fidget system. Depending on 4 the تاشو user's کاستوم preferences, میچسبونی the رو small square گوشید. fidgets can be با هر put on the دکمه phone هر case, on a سرگرمیش key, که on a حال کنی keyboard, همونو or even میچسبونی stand به alone. پشت گوشید The یا price of each تنهایی fidget استفاده is میکنی. $8. هر دونه از گجتاش $8 جدا جدا میتونی بخری. And the phone case costs $29. نزدیک $30 هم قاب گوشیشه. Clicky bits. کلیکی بیت. This funny, colorful gadget looks like a small ball that چقدر fits in باحاله. your palm. It خب has 6 دکمهش buttons that you can press برمیگرده. one by one or all together. Besides, you همه can رو just میتونی roll با it هم on your بزنی. palm, stimulating the این blood فقط flow. میتونی تو دستت The اینجوری price of this gadget بچرخونی. is $19. $19. چه چیزایی درست میکنن جدی. واقعا یه دستگاه‌های دیگه، اصلا یه گجت‌های بچه‌ها دور زمونه دوره‌ای شده که ایده گجت این جور دستگاه‌ها، مخصوصا این دستگاه‌های کارآمد، اگه شما یه چیز خیلی باحال و خفن ببینید همش با پلاستیک و آلومینیوم و اینجور چیزا بوده، فقط مثلا چه فنر گذاشته، دو تا دکمه گذاشته روش، $10 $20 داره و فروش خیلی بالایی هم داره. یعنی اگه این دور زمونه آدم یه ایده خوب داشته باشه و یه محصول خوبی تولید کنه، میتونه جهانیش کنه، یعنی میتونه به طرز عجیب غریبی اون دستگاه رو بفروشه. واقعا میتونه میلیونر، میلیارد، میلیون دلار، میلیونر منظورم میلیون تومانی، میلیون دلار میتونه در بیاره. بچه‌ها امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تو کامنت‌ها بهم بگید کدومش براتون از همه بالاتر بود، کدومش بیشتر حال میده ازش استفاده کنه. حتما تو کامنت‌ها بهم بگید. لایک ویدیو یادتون نره، سابسکرایب چنل یادتون نره، زنگوله رو بزنید، روی آل بذارید. این صوت توییتر منم این بالا میاد. حتما فالو کنید. خیلی دوستتون دارم و به زودی با ویدیوی بعدی میبینمتون. فعلا پیس.